بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائل مردمی اسمو، یکی از مسائل اجتماعی اسمو که در سوسایتی تو من فقرا هسته و اونهایی که نادار افراد هسته. اگر از یک طرف مردم از خاطر استرالیا و یورپ پیسه پیدا مونه، از بسیار دیگه طرف ما میگنیم مردم در این اوضاع بد اقتصادی پاکستان، افغانستان مردم بسیار در فقر مبتلا هسته. ما اطلاع داریم و ما آگاهی داریم از بسیاری از فیملیز تا حتی الامکان که بعضی رابطه مونی و اونها را کمک شم مقدری وسخ و کمکم مونی. بحثی از ما درباره معاد بود. این فقر از او خاطر گفتم که بحث معاد یک ربط داره، یک تعلق داره. مو اثر اولیشی در خدمت شما گفتی که کسی که برای معاد یقین داشته باشه این نشاط آور است. چرا؟ چون کارهای خیر خو را میگنه که یک جای ثبت میشه. دویم اثر شی اویه که انسان وقتی که برای معاد یقین داشته باشه منیش یک ماده و یا قدرت انفاق پیدا میشه. یعنی ای د فکر غربا مفته، ای د فکر فقرا کسته مفته، ای د فکر نادار افراد کسته مفته. یعنی بسیار در راحتی انفاق مونه. چرا؟ چون که خبر داره که ما چند مدت بعد 50 سال بعد 30 سال بعد یا هر وقتی که موت امات ما دو دنیا انعام خور کسته میگنم. لذا بسیار در راحت فقرا را کمک مونه. شما تو خین از من مو اسلام را، تعلیمات اسلامی را، قیامت را اگر از این انگل، اگر از این دایرکشن اگر متوخ کنی که علما یا بعضی نگفته ای کباره مو چقدر سوسایتی مو دمزی دنیا هم بسیار خوب میشه. مردم د فکر یک دیگه خو کسته مفته، مردم د فکر غربا کسته مفته، غربا را کمک مونه. لذا دویمنه اثر شی انسان را معاد منیشی ماده و قدرت ایثار پیدا مونه. در منی سرزمینی کربلا وقتی که موتوق منی اصحاب و اعوان ابا عبدالله علیه السلام پیشی میگرفتن، گفتن اول ما مورم به طرف میدان. به خاطر چی؟ به خاطر زی که اینا یقین داشتن که موری د ملاقات پروردگار عالم، موری د ملاقات رسول گرامی اسلام، موری در ملاقات حضرت زهرا سلام الله علیها. لذا پیشی میگرفتن و واقعا اگر امی اصحاب امام که در سرزمین کربلا به شهادت رسید، اگر اینها را امام کربلا واقعش نموشد، امی افراد مبود و امام مبود میگفت که فلان نفر را بر کمک کو، اینها همو ایثار را، همو قربانی را، همو فداکاری را که در سرزمین کربلا انجام دادن، همو ایثار و قربانی را در بین فقرا انجام میداد. لذا عزیزان من، اونایی که سیکولر هستین، اونایی که لیبرال هستین، اونایی که ایتیست هستین، باین دین را از این نگاه توخ کنی، باین احکام اسلامی را از این نگاه توخ کنی که چقدر من انسان ایثار پیدا منه. حتی همو بلیوی که ما برای روز قیامت دارم مو اینا را مردم از ما متوجه نموشه یا همی سیکولر افراد متوجه نموشه. ما شما خواهش منم دین رازی دایرکشن باید توخ کنین. ٹھیک ذاکره هسته، بسیاری از علما هسته، اونها مردم را سرگرم کردن در مختلف مسائل هایی که اصلا در سوسایتی تعلق نداره. اونها را دغمش نشین، خود شما برین تحقیق کنین، خود شما برین ریسرچ کنین. همیتا که برای سیکولاریسم ریسرچ مونین، همیتا برای دین ریسرچ کنین، همیتا برای احکامات اسلامی ریسرچ کنین. ما چندین بار گفتم لاکا کسته آرتیکلز لیکای شده، امی نکات بیان شده. خب علی بعضیا بیان نمونه منی منبر و دیگه که بسته، لیکن اصل دین اینمیه که انسان را برای ایثار، انسان را برای فداکاری آماده مونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.